سوالی که پستر ترور امروز میخوان برای ما باز کنن اینه که با اینکه اگر من تمام مشکلات خودم یا مسائل خودم یا خدمت‌هایی که دارم انقدر مشغول هستم، چگونه میتونم با سازمان‌های دیگه، کلیساهای دیگه، افراد دیگه مشارکت و کلابوریشن یعنی همکاری بکنم؟ So I want to answer this question first of all with some thoughts from the Bible and then practical advice. برای همین میخوام از کتاب مقدس استفاده کنم و یه اصولی رو راجع به این مطلب باز کنم و بعد کاربرد اونها و کاربرد عملی رو با هم در میون میگذاریم. From the Bible, I think we can get our why. Why should we collaborate? اولین مطلبی رو که باید در نظر بگیریم که چرا ما باید همکاری بکنیم با هم. So I have been intrigued by and really have enjoyed the story of Elijah from 1 Kings, where he confronts the prophets of Baal. من از کتاب مقدس راجع به ایلیای نبی که چگونه با بعل مقابله میکرد لمس شدم و میخوام این مطلب رو باز کنم راجع به این مطلب همکاری. So I think from this story we learn that there is not much distance between exhilarating pride and crushing despair. در این مورد این که مسئله از crushing despair, could you explain that? I don't know Farsi on that. Yeah, discouragement and loneliness. Thank you. این داستان رو شما همه میدونید که شاید راجع به غرور و حتی شکستن غرور و سختی و مشکلات باشه و شما این داستان رو آگاهی دارید. So we know that Elijah he sets up a contest between himself and 450 prophets of Baal at Mount Carmel. اگر یادتون باشه در کوه کرمل ایلیا ایستاد و با 400 خورده ای از انبیای دروغین یک مجاهده ای و یک مسابقه ای رو ایجاد کرد. And I won't go into the details. We know that Elijah is the one who proves as God sends fire from heaven that the Lord is the living God. و از اونجایی که همه شما میدونید من زیاد توی جزئیاتش وارد نمیشم، این مسابقه رو پیروز شد با آوردن آتش از آسمان و ثابت کردن این که خدای زنده یهوه خدای اصلی است، خدای حقیقی است. But I notice something that he says before he begins the contest. He says, even I only am left a prophet of the Lord. اگه توجه کنید قبل از اینکه این مجاهده و مسابقه رو شروع بکنه اعلام میکنه که من تنها نبی هستم که باقی موندم روی زمین. And when he says it in front of all the people who have gathered, I believe he is feeling pretty excited in that moment to take on these false prophets. و فکر میکنم موقعی که همچین جمله‌ای رو اعلام میکنه که من تنها نبی هستم که باقی موندم، خودش خیلی هیجان داره که داره این کار رو انجام میده. I think he's exhilarated and I think he's proud, pretty in a good way, to say I'm standing for the true living God. و فکر میکنم که برای خودش خیلی خودشو مرتبهشو خیلی بالا میدید و اشکال هم نداره که خیلی خودشو قوی میدید، ولی یه غروری بهش دست داده بود که من دارم برای خداوند میایستم و مبارزه میکنم. But when you read 1 Kings 18, you also know that twice in the same chapter before Elijah says this, we've been told about a man named Obadiah. ولی توجه کنید توی که خود همین فصل 18 قبل از اینکه این صحبت ها رو بکنه 2 بار راجع به شخصی به نام اوبدیا گفته میشه در این کلام. And we're told twice in only a few verses that Obadiah has hidden 100 prophets of the Lord
to secure them safely from the queen, Jezebel, who is against the worship of Yahweh. اگه توجه کنید قبل از اینکه این سخنان رو ایلیا بگه ما راجع به اوبیدیا میبینیم این مرد خودش 100 تا از نبیای دیگر رو از دست جزابل که میخواست اونها رو بکشه قایم کرده بوده. پس همچین شخصی وجود داشته. So we know that when Elijah is saying this and he's very excited, the contest is about to start, as a reader we should be thinking, hold on, he knows that he is not the only prophet of the Lord left in Israel because he's been told about these 100 others. باید توجه کنیم موقعی که ایلیا وایساده اونجا و داره میگه من تنها نبییم که باقی موندم و داره این مجاهده و مسابقه رو با اون انبیای دروغین شروع میکنه، اون خودش میدونسته که همچین شخصی وجود داشته و همچین انبیایی هم وجود داشتن. اینو باید در نظر بگیریم. And of course I'm the first to say I understand what Elijah is saying. He's the only one in the contest against the others. But I think this idea has gone down more deeply into his heart, and he's quite proud to say, I'm the only one who's standing up for Yahweh. البته من شاید بهش حق بدم که اون تنها کسی بوده که الان وایستاده اونجا و داره این مجاهده رو، مسابقه رو با این انبیای دروغین انجام میده و اونی که اونجا وایستاده و داره این حرفا رو میزنه. شاید ولی یه ذره تو کلش رفته بود که من تنها کسی هستم که این کار رو دارم میکنم و یک مقدار غرور رو گرفته بود. And so when Jezebel then threatens his life, he's successful. The drought that has plagued Israel for years ends with rain. Everything is going well. God has shown his power, but Jezebel threatens Elijah's life. با اینکه خود ایلیا قدرت‌هاشو نمایان کرده بود، حتی دعا کرده بود که قحطی اومده بود در اون محل و حتی میدونیم که بعداً دعا میکنه و باران میاد و این قدرت‌های ایلیا کاملا مشخص بود، ولی در این حال میبینیم که جزابل میاد و او رو تهدید میکنه به مرگ و اتفاقات دیگری خواهد افتاد. And to make a long story short, Elijah runs away and he ends up on Mount Horeb and he's talking to God. God is asking him, Elijah, what are you doing here? و اگر توجه کنید این تهدیدها باعث شد که ایلیا بترسه و فرار کنه به کوه حریب و بره اونجا و با خدا شروع کنه صحبت کردن و خدا با او صحبت میکنه. And Elijah, interestingly, he says to God the very same thing that he said on the mountain, Mount Carmel. He says, even I only am left a prophet of the Lord, and now they're going to kill me. اگر توجه کنید در این قسمت که با خدا هم صحبت میکنه باز دوباره میگه من تنها نبی هستم که باقی موندم و الان هم جزابل میخواد منو بکشه و منو از بین ببره. یعنی به خدا هم همون حرف رو دوباره تکرار میکنه. It's like he's saying to God, I did everything I could for you. The fire came from heaven. The prophets of Baal are dead. The rain has started, but it was not enough. And now, God, if you lose me, if she kills me, I don't know what you're going to do. I'm the only one left. و توجه کنید که با اینکه به خدا میگه که نگاه کن من قدرت تو رو نمایان کردم، جلوی اونها ایستادم، از آسمان آتش اومد، دعا کردم قحطی اومد، دعا کردم بارون اومد و الانم میخوان این یه دونه نبی که الان هست اونا بکشن. تو میخوای چی کار بکنی؟ الان چی کاری انجام میدی؟ So let's not make Elijah's error. We can be excited about the idea that we are given a personal assignment by God, and he gives us those assignments. But when we isolate ourselves, there is such a quick flip that can happen from being excited to being in despair.
توجه کنید اینجا ما اشتباه ایلیا رو نکنیم. ایلیا با اینکه یک مأموریت خیلی بزرگی داشت از طرف خداوند و دریافت کرده بود و به قدرت انجام داد، ولی خودش رو تنها میدید و خودش رو جدا میدید و این باعث شد که درست به اندازه یک مطلب خیلی ساده تمام واقعه ها برعکس بشه و از اون قدرت و جلال و جبروتی که روی کوه کرمل داشت بیاد با ترسش در کوه حریب و شروع کنه با ترس صحبت کردن با خدا و تمام مسائل درست یهو برعکس شد، برای اینکه خودشو از دیگران جدا کرده بود و به جای اون قوت و شادی به جاش ترس و افسردگی اومده بود. Also, let's remember not just Elijah's error, let's remember Jesus' promise. In Matthew 28, he says we are to make disciples of all nations. And of course, in Revelation 7, we have that picture. People from every nation, people, tribe, and tongue will be part of the body of Christ. توجه کنید این اشتباه ایلیا رو ما نکنیم و از عیسی مسیح یاد بگیریم که وقتی در متی 28 گفت برید و شاگردان رو از تمام امتها بسازید، پس یک مسئله جمعیه. و دوما در مکاشفه فصل 7 نیز میخونیم که تمام ملت ها میان از زبان های مختلف و خدا رو پرستش میکنن. پس یک مسئله جمعیه و مسئله تنها و مخصوص ایلیا نبوده. So Jesus likes diversity. He wants difference in among his people, and he intends that we're going to relate to each other across language differences and cultural differences, but also from church to church. Denominations are okay, but Jesus intends that we will relate as different parts of the body. خداوند ما عیسی مسیح اون تنوع رو دوست داره، از قوم‌های مختلف، کلیساهای مختلف، افراد مختلف جمع بشن و همه اونها با هم جزو این بدن باشن. عیسی مسیح اون تنوع و فرق داشتن بین ما رو دوست داره و میخواد که ما با هم بتونیم در این تفاوت‌ها با هم متحد باشیم. So sometimes when we're not collaborating, we have the idea that things would be so much easier if everybody was just like me and everybody was just like my church. That's not Jesus' idea. Jesus' idea is diversity, difference, and that we will learn about him and grow up together. بعضی وقتا خیلی شاید برای ما ساده تر باشه که همه شبیه هم باشیم، شاید افکارمون رو با هم یکی کردیم، خیلی ساده و همه میخوایم شبیه یکدیگر باشیم. حالا که عیسی مسیح اینجوری نیست. عیسی مسیح میخواد متنوع باشیم، تفاوت‌های ما برای او ارزشمنده، ولی میخواد با هم در اتحاد با هم همکاری کنیم. When Paul speaks in 1 Corinthians 12 about the body of Christ and the different parts of the body, I think it's helpful for us to remember he's not only thinking about the body as one congregation. باید توجه کنیم با اینکه پولس رسول در فصل 12 اول قرنتیان راجع به بدن یا کلیسا صحبت میکنه که اجزای مختلف داره، فقط راجع به یک کلیسای محلی صحبت نمیکنه، بلکه کلیسای جهانی داره حرف میزنه. In his letter to the Ephesians, Paul talks about how Jews and Gentiles have been brought together into one body as one man. So he has the idea that people groups are brought into the one body of Christ. و اگر توجه کنید خود پولس در فصل 2 افسوسیان راجع به یهودیان و غیر یهودیان صحبت میکنه که در مسیح اومدن یگانه و یکی شدن و این توی بدن مسیح انواع یهودیان و غیر یهودیان با هم متحد خواهند بود. So it's good to think about the different parts in our local churches, who's the hand, who's the head, who's the eye, these kinds of things. What are the different gifts that we have? But we can expand that out and we can think about how can we relate as parts of the body from different countries, as you're doing here with FCM today, or in our local, in our country or in our city. What are the different parts of the body? We're meant to respect each other, honor each other, and work together.
بیاین توجه کنیم از این به بعد فقط اون قسمت اجزای بدن رو که در اول قرنتیان فصل 12 میخونیم و راجع به کلیسای محلیمون استفاده نکنیم، بلکه راجع به کلیسای گسترش بدیم افکارمون رو راجع به کلیساهای مختلف در جهان و همچنین که کشورهای مختلف مثل سازمان الان FCM که همچین ایده ای داره که تعداد افراد مختلف رو بیاره زیر یه چتر که با هم بتونیم همه همکاری کنیم. بهتره که به این صورت تفکر کنیم. So now just some quick comments about how. If there's a good reason why, because we shouldn't be isolated, and Jesus' vision is a diverse church, and we're all part of a body, how can we actually do this when we're already overworked? حالا که ما معنی چرا رو یاد گرفتیم و چرا به خاطر خود دل عیسی مسیح و دید عیسی مسیح نسبت به کلیساشه، حالا که اینو میدونیم بیایم بریم تو قسمت چگونگی و چگونه با اینکه همه ما انقدر مشغول هستیم، مشغول به کارهای خودمون هستیم، چگونه میتونیم این مشارکت و این همکاری رو با هم داشته باشیم که عیسی مسیح میگه. So there are lots of answers that I could give to this. I'm going to talk a little bit about how to manage our work, which is already giving us a lot of stress, to try to manage that better. And that way we can give time to this important work of collaboration. میتونیم خیلی راجع به این مطلب چگونه رو خیلی باز کنیم، ولی من میام فقط امروز میخوام قسمتی رو براتون در میون بگذارم که چگونه کار خودمونه که توی دست خودمونه منیج کنیم، مدیریت کنیم، طوری باشه که بتونیم وقتهای خودمون رو منظم کنیم تا بعد بتونیم اضافه‌ای که داریم، مازادی که داریم رو در همکاری و مشارکت با دیگران وقت بگذاریم. So 3 things: focus, planning, and reflection. سه نکته مهم اینه که تمرکز، برنامه‌ریزی و بعد ارزیابی. در حقیقت ببینیم چه اتفاقی افتاده. When it comes to focusing ourselves, it's helpful to think about our calling. وقتی میخوایم متمرکز بشیم بهترین نکته تمرکز خواندگی ماست. And let's remember that first of all, we are called to a person, not to a project. خیلی این نکته رو باید توجه کنیم که خداوند ما رو خونده برای یک شخصیت، نه برای یک پروژه. So more important than asking how can I collaborate is to look first of all, how am I really doing with Jesus? Am I delighting in Jesus? Do I love him? Am I excited about my relationship with Jesus? وقتی ما احساس میکنیم یک خواندگی داریم، آیا ما در این خواندگی احساس میکنیم که با عیسی مسیح رابطه داریم، از او لذت میبریم، شبیه او داریم میشیم؟ آیا تو اون خواندگی اول برای ما اون شخصیت و رابطه شخصی خودمون با عیسی مسیح مهم هست؟ This is a little bit of Paul's logic in his letter to the Philippians. He says, are you enjoying Jesus? Well, then make my joy complete by having the attitude that Jesus has, that you would serve one another. Was it on Philippians as you said, Pastor? Yes. همینجور پولس رسول در رساله فیلیپیان خیلی راحت میگه آیا دارید لذت میبرید از این رابطه با عیسی مسیح؟ آیا با هم در این مشارکت و این شادی شریک هستید از وجود خود عیسی مسیح و رابطه با عیسی مسیح؟ So that's where we start. Then we're looking as well at our calling. If we're married, our calling in marriage, if we have children or parents, our relationships in family, and then of course to our vocation. پس موقعی که اول تمرکز خودمون رو روی خواندگی رابطه و نزدیکی به عیسی مسیح درک کردیم، قدم دوم راجع به ازدواجمونه، راجع به خانواده نزدیکمونه، ببینیم در اونجا ما چه خواندگی داریم و چه رابطه‌ای داریم و چه نزدیکی و شناختی ما میبایست نسبت به همسر و خانوادهمون داشته باشیم و بعد راجع به کارمون. قدم بعدی کاره که توی کارمون چه خوندگی داریم، چه کارهایی باید انجام بدیم، چه رابطه‌ای داریم با دیگران و بعد از اون میاد وارد خدماتی میشه که خداوند ما رو برای کار خدا استفاده میکنه. And when it comes to our vocation, I would encourage you not to just settle for a job title,
In other words, to say, well, I'm a pastor or I'm a missionary. Be a little bit more specific. Think about what is the gift or gifts that God has given you to contribute. Are you a teacher? Are you an evangelist? Do you develop leaders very well? What is your vocation? What's your job from Jesus? حالا بریم تو اون قسمتی که خدمت یا کاری رو که عیسی مسیح به ما داده در بدن مسیح در کلیسا، اون کارتون وکیشن، یعنی خدمتی رو که خدا داده رو فقط نگید من یه شبان هستم، من یه خادم هستم. دقیقاً ببینید آیا معلمید، آیا مبشرید، آیا شما شبان هستید. یه مقدار اونها رو به دقت و تمرکز جلوی خدا مشخص کنید که بدونید چه کاری رو خداوند به شما داده که انجام بدید. So get these things clear. And I'm saying this because otherwise, other people are going to be telling you all the time, or circumstances will be telling you all the time where you should be putting your energy, and it will just go all over the place, and you will never really have the focus that you need. اگر تمرکز نداشته باشید به اون خواندگی و به اون مأموریتی که خداوند عیسی مسیح به شما داده، خیلی مشخص و اسپسیفیک، یعنی مشخص که شما کی هستید، بعد ببینید چه اتفاقی میفته. چون شما توی خدمت هستید، دیگران براتون تعیین میکنن حالا بیا این کارو بکن، حالا بیا اون کارو بکن، و شما رو میکشن به قسمت‌های مختلف و خودتون هم نمیدونید که آیا تمرکز دارید به اون کار اصلی خودتون یا نه. We also have to be careful when we're trying to focus about our motives. So sometimes, especially those of us who are pastors or ministry leaders, we want to say yes to everything. So be very careful. What is motivating you to say yes? توجه کنید، ما در مسیح باید نیت‌های خودمون رو همیشه چک کنیم بر اساس آن چیزی که خدا ما رو خونده، و حتی بله گفتن به مردم. وقتی یک چیزی از ما میخوان، ما خیلی سریع میتونیم بگیم بله، ولی از نیتمون چک کنیم که اصلا چرا میگیم بله، و باید بسنجیم اون بله‌مون آیا واقعا بله‌ایه که باید خدا بگه، یا از روی نفس خودمون و ایده های خودمون این بله رو داریم میگیم. Are you serving Jesus, or are you just trying to keep people happy with you by giving them everything they want? با بله گفتن و فراهم کردن هر چی که مردم میخوان، یکی از مشکلات مسیحیان و خادمین اینه که عوضی که خداوندشون رو راضی کنن، مردم رو راضی میکنن. Another way of asking that question are you trying to keep people happy, or are you trying to make them mature disciples of Jesus? سوال بزرگ اینه که آیا شما میخواین فقط مردم رو شاد نگه دارید، خوشحال نگه دارید، یا میخواین از اونها یک شاگردی بسازید که داره رشد میکنه و به بلوغ روحانی میرسه؟ I think when you begin to think through disciple making, one of the things that happens is you recognize the power of investing in a few for the sake of many. در مطلب تمرکز یک نکته بسیار اساسی هست که بهتره ما سرمایه هامون رو، وقتمون، زندگیمون، پولمون، انرژیمون، تعلیماتمون رو در تعداد کمی بذاریم تا بتونیم تعداد زیادی رو خدمت کنیم. Now, this is not easy, but it does mean that over time as a leader, we're seeking not to fulfill every need ourselves, but actually develop others as leaders so that together we can do ministry and they can grow. اینو باید توجه کنیم، با اینکه بعضی وقتا این فشار روی ما هست که حتما تعداد زیادی رو خدمت کنیم، اینه که بهتره بدونیم و درک کنیم که همه احتیاجات خدمتی رو و احتیاجات مردم رو ما به تنهایی نمیتونیم انجام بدیم، و چقدر خوب رهبران دیگری رو تربیت کنیم یا تعلیم بدیم که بتونن اونها قسمت‌های مختلفی رو که ما نمیتونیم و از پسش بر نمیایم رو 100% با ما شریک باشن و انجام بدن. I would encourage that some of us need to begin to pray very specifically for a ministry partner, and don't give up on the idea that God can give you a ministry partner who can stand beside you, not someone that you're leading so much, but someone who's really partnering with you. چقدر خوبه در این مسئله تمرکز
بدونید که باید برید به نزد خدا و برای یک دونه همکار مساوی نه اینکه شما اون رو دارید رهبر میکنید، نه، بیاد با شما همپا باشه، از خدا استدعا کنید. اون لغت فقط دعا نمیگه، میگه استدعا کنید که همچین شخصی رو خدا بهتون بده که بتونید با هم خدمت کنید. Remember when Jesus sent out the 12, he sent them in pairs. When he sent the 72, he did the same. اگر یادتون باشه عیسی مسیح وقتی 12 نفر و یا اون 70 نفر رو فرستاد، دوتا فرستاد، با پارتنر رو با هم فرستاد. And in the ministry of Paul, we see him being with Barnabas. We see him being with Silas. We see Barnabas and Mark together. Paul and Timothy. There's a pattern of partnership in the New Testament. و توجه کنید که در عهد جدید یه طرح خیلی جالب همکاری و مشارکت وجود داره بین دوتا. توجه کرده بودید که پولس و برنابا با هم بودن، یا پولس با سیلاس بودن، یا برنابا با مرقس بود و خود پولس با تیموتائوس بود. و این طرح رو، پترن رو میبینیم در سراسر عهد جدید وجود داره. So sometimes when we're feeling overwhelmed, we need to really refocus and be clear. What is God calling me to do? And what are the strategies of leadership in the church where I need to focus? پس بعضی وقتا احساس میکنیم که سرمون خیلی شلوغه و دیگه از سرمون داره رد میشه، بهتره بریم تمرکز کنیم که ببینیم خدا برای ما چی میخواد، شماره 1، و شماره 2 اینه که چه استراتژی و چه راهکاری رو به ما نشون میده برای انجام اون کار. And then it's good to do some planning. And you might think right now we're in June, so you might think of a period of time down the road at first, like the last part of this year. So think about planning in the context of October, November, December of this year. و توجه کنید در هر استراتژی یک نقشه وجود داره که اون نقشه مثلا فرض کنید که الان بگین از الان به بعد برای ماهایی که الان ما توی جون هستیم، برای ماهای بعدی حتی اکتبر و نوامبر و دسامبر من چه نقشه‌ای دارم، چه استراتژی دارم که از پیش اونها رو برنامه‌ریزی کنم. You can't plan the details so far in advance, but you can look at things like, where will I rest? Where are some times when I might take a break from work? How will I work on my relationship with Jesus during that time? What are some things that might be coming up in my marriage or family? What are some important work goals? That kind of thing. توجه کنید، شاید نتونید که 3 ماه بعدی رو به جزئیات برنامه ریزی کنید، ولی خوبه که این نکاتی رو که الان خدمتتون میگم رو توی اون برنامه بگذارید که مبادا فراموش بشه. این که در اون برنامه بعدی که دارم در 3 ماه آینده، آیا وقت استراحت برای خودم گذاشتم؟ آیا وقتی گذاشتم که بیشتر عیسی مسیح رو بشناسم؟ آیا وقتی گذاشتم که با خانواده‌ام وقت بگذارم؟ آیا گذاشتم که برای کارم ببینم در این خدمتی که میخوام بکنم چه کارهایی رو باید انجام بدم؟ این ارجحیت ها رو باید در برنامه ریزی آینده برای خودم طرح‌ریزی کنم. For most of us, if we took, say, 1 hour and looked at a period in the future of about 3 months and just sketched some simple things, plans for that period of time, we would feel relief. چقدر خوبه که حتی 1 ساعت بگذارید کنار الان، برای 3 ماه آینده راجبش تفکر کنید، تصویرهایی ببینید از خدا و نقشه رو ببینید و خیلی ساده چند تا خط بکشید، بنویسید، نقشه بکشید، علامت گذاری کنید، بگید این برای 3 ماه آینده من به این صورت تفکر میکنم و به این صورت برنامه‌ریزی میکنم، حتی شده اگر 1 ساعت از وقتتون رو الان بگذارید. Then when it comes to the our weekly life, I have just a few ideas. بعد از اینکه اون مسئله 3 ماه آینده که به صورت کلی برنامه‌ریزی میکنید، برای هفتگی من یک سری روش اینکه چگونه نقشه بریزید برای هفتهتون چند تا نکاتی رو میخوام باهاتون در میون بگذارم.
many of us, I think, would benefit from fixed scheduling. This would be like when we were in school, or if you've ever been to a conference event where you know what is going to happen at different times in the day. در بعضی از ماها عادت داریم به یک سری از اسکیجول ها و برنامه های خیلی مشخص و فیکس شده و عادت داریم. مثلا موقعی که مدرسه و دانشگاه و اینا میرفتیم مشخص بود چه ساعتی میریم، چه ساعتی میایم، چه کارهایی میکنیم. یا حتی به یک کنفرانس مسیحی میرید، از اول مشخص میکنن این ساعت اینه، اون ساعت اونه و شما خودتون رو در اون اسکیجول و اون برنامه و تقویمی که بهتون دادن کاملا خودتون رو اجاست میکنید و خودتون متوجه میشید که هست. So these are routines. When will I do my study for messages, maybe? When will I do meetings with people for perhaps counseling? When will I do email work? These kinds of things are, you can determine in advance and set a schedule for when you want to slot these things in, and try to work with a fixed schedule. خیلی خوبه که بتونید این کار رو بکنید و شاید به طور طبیعی دارید انجام میدید. اینه که مثلا چه موقع من موعظه‌مو رو تهیه کنم، چه موقع به مردم سر بزنم، چه موقع مثلا ایمیل ها رو بخونم. اینا در طول هفته براتون یک جای مشخصی داره، ولی خوبه که اونو منظم کنید که حداقل بدونید در کجا و چه وقت این کارها باید انجام بشه. And the benefit of this is that we can pick to work on things when we will have the most energy for those things. And that way we are able to do them with more enthusiasm and more effectively, rather than under pressure or at times when our energy is very low. خیلی مهمه که وقتی میدونید یک سری از مسائل کاریتون هست که در طول هفته باید انجام بدید، مثل اون مثالایی که ایشون زدن در طول هفته، پس اگر میدونید چقدر خوبه اونها رو طوری منیج کنید، مدیریت کنید که بر زمانی باشه که شما انرژی قوی تری دارید، یا مثلا صبح بلند شدید سرحالتر هستید، یا مثلا یه وقتی از ظهرتون یا عصرتون هست که میدونید شما انرژی لول شما، اون قوتتون خیلی بالاست و میتونید با اشتیاق و با پیروزی اون کار رو انجام بدید، تا اینکه یه موقع خسته اید، ناراحتید، گرفتارید و اصلا موقعی که میرسید به اون مرحله کاری و خدمتی که بکنید اصلا حوصله‌اش رو ندارید انجام بدید. پس برنامه‌ریزی خوبه. Something very similar is time block planning. The idea there is you set aside a larger block of time to focus on a specific kind of work. And the benefit is that you're not switching back and forth trying to do multiple things at the same time. یک نکته بسیار مهم اینه که یک وقت بلوکه مخصوص برای برنامه‌ریزی داشته باشید و این نیست که وسطش کارهای دیگه انجام بدید. وقتی اون بلوکه رو انجام میدید و میذارید، این خیلی مهمه، کمکتون میکنه که از یه مرحله به یه مرحله دیگه برید و اون وقتی که کاملا بلوکش کردید، کنار گذاشتید، بهتون اجازه میده برنامه‌هاتون رو درست برنامه‌ریزی کنید. Lastly, for many of us, a lot of the stress and feeling overwhelmed and that we don't have time can come from something like email and using email in the wrong way. و یکی از مثال‌ها و مطالبی که در زندگی شما خدمتی شما ممکنه باشه، مسئله ایمیلتونه و تو اون باکس ایمیلتون پر ایمیله، نمیدونید چجوری جواب بدید، کی جواب بدید، چرا باید جواب بدید. تمام این سوال‌ها براتون به وجود میاد و اون وقت خیلی زیادی ازتون میگیره. این مطلب رو نیز باید توجه کنید. So if you had a mailbox, a physical mailbox, and you were receiving mail there, most of us have something like that. If we went there, took out everything, and then put it all back, never opening things, just stuffing them back, pretty soon we would lose control of our physical mail. توجه کنید حتی پستی که در خونتون میاد، مثلا
میان تو خارج یه جعبه هایی هست یا ایران یا هر جای دیگه جعبه ای هست که اون پستتون نامه ها میاد و فرض کنید همه اینا جمع شده، شما ورش میدارید میبرید میذارید یه جای دیگه و کاری به کارش ندارید و نمیدونید اصلا چی به چیه و زمان میگذره. همین از نظر فیزیکی این کارم که انجام میدید شما رو مشغول میکنه و تازه به کاراتون هم دقیق نمیرسید. ایمیل هم به همون صورته. So people do that with email. It's not a good strategy. It's much better to, once you read something, you decide in that time what you're going to do with it. And you need a separate list of your to-do list. If you're trying to use email to remind you of what tasks you need to do, or you're trying to use your calendar that way, your stress level will increase and pretty soon you will feel overwhelmed. Okay. Would you explain, Trevor, if we answer every email right away or don't answer email right away? Could you explain for myself? Yeah, okay. No, you don't have to answer an email right away. But if you're going to delay it, you should put it on a task list. I need to email Siamak about what he asked me, and then I would archive that email so it's not sitting in my inbox. سوالی که از ایشون کردم فقط برای اینکه من خودم متوجه بشم دقیقاً چی گفتن، چون بعضی وقتا ما عادت داریم ایمیل هایی که میاد بهش میرسیم و میذاریم من باشه همه اینا رو هم دیگه قرار میگیره و وقتی کامپیوترمون رو باز میکنیم این بار این ایمیل ها برای ما فشار میاره و ما رو مشغول میکنه، فکرمون رو مشغول میکنه. ایشون میگن که هر ایمیلی رو که در میارید بدونید میخواین باهاش چی کار بکنید. اگر میخواین جواب بدید، اگر باید در زمان بعد جواب بدید، برید یه جایی بنویسید تو تقویمتون یا ببرید توی آرشیو قرار بدید که بدونید یه تو دو لیست داشته باشید، یعنی یک لیست انجام کارها داشته باشید که موقعی که به ایمیلتون نگاه میکنید یهو overwhelm، یعنی یهو مشغول این مطلب نشید و شما رو از کنترل خارج نکنه، چون مغزتون رو به حرکت میاره. Thank you, Trevor. I was explaining it the way I understood it. Okay, great. Yeah, and the last thing I'll say is we're never going to get this perfectly right. So it's good to just review how we're doing with work and review how stressed we feel. So think about an hour a week where you just review what your tasks are, maybe one morning each month where you take a look at your work and make sure that you're on top of things, and maybe one day, so 4 days a year, one day each quarter, where you do some planning. I think if we implement some of these ideas about focus and planning and review, our stress can go down and we'll feel more able to engage with collaboration. برای اینکه اون استرسمون و اون مرحله‌ای که واقعا ما رو انقدر مشغول میکنه که فکرمون مشغوله نمیتونیم به کارهای دیگه برسیم، یه نکات خیلی ساده ای رو اینجا دارن دوره میکنن برای ما، اینه که چقدر خوبه حداقل 1 ساعت در هفته رو بگذاریم برای برنامه ریزی، برای نگاه کردن به مسائل و ارجحیت‌های تقویممون، کارامون، و یا هر ماهی یک نصف روز رو، یه صبحگاهی رو، تمام نصف روز رو بذاریم برای همین کار و هر 3 ماه به 3 ماه یک روز کامل رو بلوکه کنیم برای این کار که بتونیم برنامه هامون رو بررسی کنیم تا بتونیم برنامه های سالانه، ماهانه و هفتگیمون رو توی نظم بیاریم. And the very last thing I'll say is that collaborative visions need leaders too. And what I mean by that is not all of us need to lead in collaboration. Some of us need to be willing to follow in collaboration. And our burden will not be as heavy, but that also means that we will follow someone. And to be honest, sometimes the reason why leaders don't collaborate is because they want to lead. They don't want to follow someone else's leadership. خیلی مهمه این نکته که دارن میگن راجع به همکاری بین رهبران اینه که بعضی از رهبران موقعی که وارد یک همکاری میشن
فکر کنن حتما باید اونها رهبری کنن، اونها لید کنن، اونها جلو باشن، حتی رویا رو اونها بدن و اونها حرکت رو ایجاد کنن. حالا که نه، ممکنه شما با یک سری گروه ها، لیدرها جمع میشید ولی شما همکاری میکنید و شما دنبال راه هستید، هیچ اشکالی نداره. این نوع کلابوریشن، این نوع همکاری مفید و برای ملکوت لازمه. So don't miss the gift of collaboration just because you don't like to be in situations where you're not leading. و برای همین این مسئله همکاری در حرکت کلی سازمان ها و کلیسا رو از دست ندید، به خاطر اینکه حتما باید شما توی قسمت لیدرشپ خودتون اجرا کنید و خودتون برید جلو. همکاری این که شما دنبال کنید، شما فالو کنید. Thanks so much for listening. That's all that I have. Thank you, Camille, for translation. خیلی ممنون از اینکه به من وقت دادید که براتون این مطلب رو باز کنم.